خب تو این قسمت میخوایم راجع به لایه ها صحبت کنیم. بخش مهمیه، کارآمده و به بچهای حرفه‌ای خیلی بیشتر هم کمک میکنه. من میام بیسیک فلوچارت رو انتخاب میکنم، میگم این سری بلنک باشه، چیزی داخلش نداشته باشه. داخل ریبون هوم سمت راست من بخش لیرز رو دارم. اساین تو لیر خاموشه، جلوتر راجع بهش صحبت میکنیم. یه لیر پراپرتیز هم داره که روش بزنم این بخش رو به من نمایش میده. فقط اینا که همش معلومه، من ویزیبل رو بهتون بگم که میشه من به معنای قابل مشاهده بودن اون لایه هستش. اوکی، من اینو میام میبندمش. خب من اومدم چی انتخاب کردم موقع انتخاب دیاگراممون؟ فلو چارت انتخاب کردم. پس هر لایه‌ای که ایجاد میشه یک فلو چارت هستش. میام یه دونه پروسس ایجاد میکنم، یه دونه اند و استارت انتخاب میکنم، یه دونه پروسس دیگه انتخاب میکنم، یه دونه هم دیتا انتخاب میکنم، دوباره یه دونه هم استارت و اند برای آخر کارم. اوکی، حالا میام کانکتور رو برمیدارم، اینها رو به هم وصل میکنم، اینو به این وصل میکنم، اینو به این وصل میکنم، این به این شکل و این هم به این شکل. اوکی، الان من یه دیاگرامی رو ایجاد کردم. کاری هم نداریم به خط و خطوطشون، ولی حالا دقت کنید، من وارد بخش لیر میشم چون شکلمو کشیدم، دیاگرامو کشیدم، اساین تو لیر فعال شده. باز هم با این کاری نداریم. میریم وارد لیر پراپرتیز میشیم. دقت کنید بچه‌ها، اینجا داره چیزایی که به من نمایش میده رو میخوام بهتون توضیح بدم. یعنی چی؟ اومده فلو چارت به من داده. خب بله، من دیاگرامی که انتخاب کردم فلو چارت بوده دیگه، ولی جلوش زده 5 تا، نزده دیتا، نزده پروسس، نزده استارت اند بسخواهی میکنم. خب یا اومده زده کانکتور 4 تا. خب کانکتور که 1 2 3 4 تا کانکتور دارم، ولی اینو نیومده تفکیک کنه پشت سر هم، همه رو داخل یه دونه فلو چارت قرار داده. حالا نکته‌ای که وجود داره، من الان کانکتور فعال دیگه، میام اینجا میگم که ویزیبلش کن، ویزیبلش خاموش باشه. اپلای رو میزنم، میبینم که کانکتورهای من رو به من نمایش نمیده. یا میام میگم که نمایش بده، قفل هم باشه. اوکی رو میزنم، اپلای رو میزنم، اوکی رو میزنم. من نمیتونم دیگه بیام پینتر رو برمیدارم، من نمیتونم دیگه بیام اینا رو تغییر بدم. هیچ کاری با این من نمیتونم بکنم، قفل شده. ممکنه شما یه دیاگرام تو در تویی داشته باشید که مجبور باشید یک سری از آیتم ها رو قفل کنید به خاطر اینکه کارتون به هم نریزه. این از این. من این رکورد رو جابجا کنم، برمیگردم داخل لیر پراپرتیز و این لاک رو ور میدارم. اینو میتونم برای فلو چارتم فعال کنم، اپلایش میکنم و اوکی. ببین من دیگه نمیتونم هیچ کدوم از این شکل ها رو جابجا کنم. اوکی، نگاه کنید نمیتونم. خیلی خوب، پس معلوم شد که درست داره کار میکنه. برمیگردم لاک رو برمیدارم، اپلای رو میزنم. میتونم بیام هر کدوم از این مواردی که مد نظرم هست، مثلا کانکتورها رو بهش کالر بدم، کالرش رو روشن میکنم، میگم که مثلا یه کالر مور کالر، یه کالر مثلا سبز بهش بدم. اوکی، اپلای رو میزنم. تمام کانکتورهای من رنگش تغییر کرد به سبز. میتونم میزان شفافیت تعیین کنم. یعنی چی؟ میام شیپم که فلو چارت های من هستن رو انتخاب میکنم، این پایین مور کالر رو میزنم و یه رنگ مثلا این رنگی بهش میدم. این نکته رو بهتون بگم بچه‌ها، یه دونه کارنت داره، یه دونه نیو. میگه رنگ پیش‌فرضی که خود این بخش کالر داره، شیپو کار نداره، این بخش کالر داره خاکستری یا گری هستش و چیزی که شما دارید انتخاب میکنید رنگ نیو، رنگ سرخابی که انتخاب کردید. اوکی، میتونم بیام اپلای رو بزنم، تمامی این شیپ های من خطوطش به این رنگ تغییر میکنه. میتونم حالا بیام میزان شفافیتش کم یا زیاد کنم که روی خطوط تأثیری نداره. هر کدوم نخواستم میتونم بیام خاموش کنم، اپلای رو بزنم، برمیگرده به حالت قبلی خودش. حالا من میام نیو رو میزنم، میگه اسم بده، میگم که من یه دونه دیتا داشتم، یه لایه داشتیم به اسم دیتا دیگه، این شیپ دیتای منه. دوباره میام نیو رو میزنم، میگم که یه دونه پروسس داشتم، پروسس. اوکی، میام دوباره نیو رو میزنم،
یه دونه هم میگم استارت داشتم، استارت. اینم اوکی. پس من الان این لایه هامو ایجاد کردم، ولی اگه دقت کنید هیچ دیتایی توش نیست. اپلای اوکی. الان این لایه ها ایجاد شده. حالا وارد چارت هم که هستم، میام اون شیپ دیتا رو انتخاب میکنم، میگم که اساینش کن تو لایه. میگه کدوم لایه؟ میگم دیتا. پس از فلو چارت باید حذف بشه دیگه، پس باید خاموشش کنم. تیکش رو ور میدارم داخل دیتا. اوکی. این شیپ استارت و شروع و پایان جفتش شیفت رو نگه میدارم با حالت انتخاب در بیاد، اساینش میکنم. میگه تو چی باشه؟ میگم تو استارت باشه، پس از فلو چارت خارج شه دیگه. اوکی میکنم. میام این رو انتخاب میکنم، شیفت رو نگه میدارم، یکی رو هم انتخاب میکنم، میگم اساینش کن به چه لایه‌ای؟ پروسس. پس بعد از فلو چارت خارج بشه. یادتون نره تیکشو بردارید. اوکی رو میزنم. دوباره میام برمیگردم داخل لیر. چه اتفاقی رخ داده؟ اومده دیتا به من یه دونه نمایش میده که یه دونه دیتا داشتی، یه دونه شیپ دیتا داری، پروسس دوتا داری، درسته دوتا دارم، و شیپ استارت هم دوتا داری، یه دونه اینجاست یه دونه اینجا. به این شکل من میتونم بیام بخش های دیاگرامی که ایجاد کردم لایه بندی رو مدیریت کنم که خیلی میتونه توی حرفه من، توی کار من تأثیر بذاره و بهتون پیشنهاد میدم که حتما با این بخش تمرین کنید تا به صورت کامل یادش بگیرید.